سلام بچه ها، به یه ویدیوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدیو قرار برای کیف هلن یه چارم خوشگل ببافیم. یه قسمتش رو بافتم، سمت دیگهش رو میخوام ببافم که دوتا رو با هم دیگه مثل چارم ستاره که آموزش داده بودم مثل اون با هم دیگه بدوزیم و آویزی این کیف خوشگل کنیم. ببینین کنار همدیگه خیلی بانمکن. امیدوارم که شما اگه این کیف رو بافتین این چارم جذاب رو هم ببافین، یا اصلا میتونین با هر کیف دیگه یا به عنوان جاسویشی یا هر چیز دیگه هم میتونین اینو استفاده کنین. حتی کاربرد زیرلیوانی هم داره. خب من یه حلقه اتصال براش نیاز دارم، یه همچین چیزی که به راحتی بتونم از چارمم استفاده کنم. اگر هم حلقه اتصال نداشتین میتونین زنجیرتون رو در نهایت بلندتر بگیرین و این آویز رو استفاده کنین. آموزش این کیف قشنگ رو هم من در انتهای این ویدیو میذارم حتما، یا لینکش رو توی قسمت دیسکریپشن حتما میذارم که میتونه از اونجا هم ببینین، یا اینکه اصلا بریم به پلیلیست کیف و کلاه رافیا سر بزنین. اونجا پر از مدل های جذابه که حتما از یه مدل خوشتون میاد که برای خودتون ببافین. این کیف قشنگ هم توی اون پلیلیست هست، میذارم لینکش رو این بالا، میتونین بهش سر بزنین. خب بریم که با هم دیگه چارم جذابمون رو ببافیم و ازش لذت ببریم. نخی که دارم استفاده میکنم رافیا تابیده است، چون جنس کیفم از همین نخه. شما میتونید حالا از هر نخ دیگه استفاده کنین، هیچ محدودیتی نداریم. قلاب رو هم متناسب با نختون انتخاب میکنین. من قلاب شماره 3.5 انتخاب کردم چون بافتم ظریفه، نمیخوام یه بافته درشت در بیاد. خب حلقه جادویی میزنم، یک حلقه گرفتم، یک زنجیره. خب و این اصلا مهم نیست، شما باید 17 تا پایه ببافید. 17 تا پایه بلند میبافیم، یک حلقه رو قلاب و 17 تا پایه میبافم. 17 تا پایه بافتم و الان باید 18 که حلقه روی قلاب هست رو به این 3 تا زنجیره که اول وصل کردم وصل کنم. اول میام این نخ رو تا جایی که میتونم میکشم. این نخ زود پاره هم میشن، خب باید یه ذره حواستون باشه. اگر هم 1% پاره شد اصلا نگران نشید، با یه نخ و سوزن رو از لابلا رد کنین، اون نخ اون پشت گره بزنین، این حلقه سفت میشه، اصلا هیچ مشکل ایجاد نمیکنه. حالا تا جایی که میتونم اینو سفت میکنم. خب این از این. چون نخمون نخ کاغذی این مشکل رو داریم. حالا نخ دیگه ای اگر بود تا جایی که جا داشت میتونستیم این کار رو انجام بدیم و بکشیم که این قسمت وسطش هم درزی نداشته باشه. حالا اینجا دیگه آخرین حدیه که من میتونم این نخ رو بکشم و بریم برای بافت. خب من الان اینجا نیاز دارم پای بلند ببافم، ولی پای بلند رو میخوام مثل قبل که میبافتم. ببینین میارم بالا، یه حلقه روی قلاب و به این شکل من پای بلند رو میبافم. خب نزدیکترین شکلیه که میتونه پای بلندم به خودش بگیره. بعد که مال اینه، بعد این برای قبلی بود. پایه بعدی، یک پایه بعدی، پایه دوم، پایه سوم و 4مین پایه. ببینید با اون معادل 3 تا زنجیره‌ای که باید اول میبافتم، حالا من به عنوان پایه بافتم، با اون با هم دیگه باید بشن 5 تا. روی تک تک پایه ها میبافم، یعنی هیچ پایه‌ای رو مثل دایره نمیام مثلا 2 تایی ببافم افزایش بدم. توی تک تک پایه ها من 1 دونه فقط پایه میبافم. بعد از اینکه این 5 تا پایه بافته شد، 6می
5 تا پایه توی شیشمی میبافم. حالا خب قد پایه ها رو سعی کنین یک اندازه بگیرین. 5 تا پایه توی یک دونه پایه از رج قبل. خب 4 5 دوباره 5 تا پایه میبافم روی تک تک پایه ها. خب یه دونه رو 5 تایی بافتم، بقیه روی تک تک پایه ها یک دونه پایه میبافم. 5 تا. خب 2 این 3 4 و 5. بعدی رو هم باید 5 تا پایه توی یک پایه ببافم. یعنی پایه بعدی 5 تا پایه بلند باید یک جا بافته بشه. 1 2 3 4 و 5. خب همین کار دوباره باید تکرار کنم. 5 تا تک ببافم و آخری رو 5 تا پایه بلند ببافم. این رشت تموم میشه. خب به این نقطه که رسیدیم، این نخ رو میکشیم به این شکل، شلال میزنیم و قطع میکنیم. نخ رو پنهون میکنیم لابلای بافت. بچه های نخ رو الان نیاز نیست اصلا بچینیم، چون ما بین دوتا که میذاریم روی هم دیگه ما بین میره دیگه، اصلا نیازم نیست پنهون بشه. خب این از این. یه ذره سفتش کنم فیکس بشه تو کار. خب تمام. این از این. حالا میریم یه دور تا دور کار رو با یه رنگ دیگه کاور کنیم. خب ببینید الان میخوایم این مرحله رو ببافیم. اول نخ رو سر بندازیم. خب از جایی که ببینید سعی کنید شروع پایان قطع و وصل کردن نخاتون تو یک سمت نباشه. همیشه جاهاشو عقب جلو کنید که کارتون هیچ وقت ریسکی نباشه. خب ببینین اون قسمتی که 5 تا پایه شروع میشه، اون قسمت نه، پایه بعدیش. خب پایه بعدی سر قلاب رو توی بافت فرستادم و الان این نخ رو میبینین از پشت. ببینین به این شکل از این قسمت میارم روی بافت و الان یه زنجیره میزنم. به این شکل کار من اینجا گره خورد. خب این از این. الان این که خودش بعدن این حلقه میاد روش میشه پایه، پس روی پایه بعدی یک دونه پایه میبافیم. تمام این پایه هایی که یه دونه ای بودن یک دونه پایه کوتاه بافته میشن. خب حالا دیگه با این نخ کاری ندارم. خب به این توجه کنین. تمام این پایه های تک یک پایه های 5 تایی که توی یه دونه پایه بودن، اونا هر کدوم باید 2 تا پایه بافته بشن. 1 2 حالا بعدیش هم به همین شکل 1 2 1 2. خب این قسمت ها افزایش دارن، روی تکیا باید تک ببافم. خب به این توجه کنین. پس روی 5 تایی روی هر کدوم 2 تا میبافم، روی اونایی که تک هستن یک دونه میبافم. خب ببینین این دور تا دور این
بافتمون پایه های کوتاه زده شد و الان رسیدم به دونه آخر. ببینید این قسمت زنجیره زده بودم، این حلقه، همین حلقه الان روی بافت میاد و خودش میشه یه پایه. خب این از این. الان من این نخ رو هم میچینم و رنگ بعدی رو شروع میکنم. خب خب حالا برای اینکه نخ بعدی رو بیایم وصل کنیم، اول میایم بافتمون رو نگاه میکنیم. این قسمتی که 5 تا پایه بلند توی یک پایه بافته شده رو ردش رو میگیریم، میبینیم به کدوم پایه میرسه. به این پایه. از پایه بعدیش شروع میکنیم به بافتن قسمت انگشتای این پنجه. خب این قسمت، این پایه کوتاه میشه مال این. پس از اینجا من باید شروع کنم. به همون روشی که گفتم نخ رو وصل میکنم. خب یک زنجیره میزنم، 2 تا زنجیره دیگه هم میگیرم چون اینجا میخوام پای بلند ببافم. یک حلقه روی قلاب، همون نقطه یک پای بلند میبافم. روی پایه بعدی 3 تا پای بلند باید ببافم. خب 1 2 3. خب پای بلند بعدی رو میام رو خونه بعدی 2 تا میزنم. 2 تا پای بلند روی پایه بعدی. خب 1 و اینم دومی. خب این از این. حالا یه حلقه روی قلاب میندازم و میشمارم 1 2 3. این سومی باید اولی از 2 تا پای کوتاه رج قبل باشه. ببین اینجایی که 2 تا بافتیم، خب باید این اولیش باشه. خب 1 2 3. پس جاش درسته. روی بعدی یعنی دومین پای کوتاه افزایشی از رج قبل، اینجا میام 2 تا پایه میبافم. 1 2. خب همینو باید اینجام تکرار کنم. 3 تا پایه فاصله میندازم میرم جلو. خب هر انگشت رو میخوایم بسازیم. اولی پایه بعدی باید چند تا باشه؟ 3 تا. مثل این انگشت. خب 1 2 این 3. بعدیش هم باید 2 تا پایه بلند باشه. 1 2 3 تا پای کوتاه میشمارم. 1 2 3. روی چهارمی دوباره 2 تا پای بلند میبافم. 1 2. بعدیش 3 تا، بعدیش هم 2 تا، دوباره 3 تا زنجیره، 3 تا پای فاصله میندازم و همین باف رو باید مجدد تکرار کنم. این رج رو کامل کنم فقط تا اینجا، یعنی از اینجا این باف به اندازه 4 تا انگشت باید بشه. خب فعلا سومی دارم میبافم، یه دونه دیگه ببافم تمومه، میریم برای رج بعدش. این 4 انگشت بافته شد. حالا یه زنجیره میزنیم، بافت رو برمیگردونیم،
همون نقطه‌ای که زنجیره بافتم یه پای کوتاه هم میبافم. خب حالا یه حلقه روی قلاب و میبینیم این 3 تا پایه که یک جا بافته شده بود وسطش رو پیدا میکنیم. خب یا اگه بخوایم از گوشه حساب کنیم 1 2 3 4 چهارمی میشه. خب میشه پایه وسط سومیه. ببینین توی تصویر کاملا واضحه. 5 تا پایه بلند روی این پایه میبافم. 1 2 3 4 و 5. روی آخرین پایه از این انگشت رو یک پای کوتاه میبافم. روی اولین پایش هم یه پای کوتاه باید ببافم. ببینید این انگشت اولی پای کوتاه بود، 5 تا پای بلند یه پای کوتاه. همین باید تکرار بشه، یه پای کوتاه 5 تا پای بلند یه پای کوتاه. برای تک تک انگشتا من این کار رو باید تکرار کنم. یه پای کوتاه از وسط 5 تا پای بلند میبافم. 1 2 3 و 4 و اینم 5می. حالا باید چیکار کنیم؟ یه پای کوتاه به اول، به این نقطه یک پای کوتاه میبافم. ببینین برای این 2 تا انگشتم همین کار رو من تکرار میکنم. این نخ دیگه کارش تموم میشه، میچینیم این رنگ رو. رج آخر رسیدیم. رج آخر از این پای کوتاهی که قسمت این حد فاصله قرار داره من سر قلاب رو رد میکنم و نخ میگیرم. خب نخ میگیرم و همون شکل گفته بودم اینو بست میدم با یه تک زنجیره اینو میبندم. خب حالا میام روی این قسمت بدنه انگشت میارم تو کار که ذره سفت بشه. همینجا پای کوتاه میبافم. پای کوتاه اول، پای کوتاه دوم رو کمی بالاتر و پای کوتاه سوم رو روی پای کوتاه رج قبل میبافم. خب این پای کوتاه که رج قبله. خب این از این. حالا اینجا پایه ها رو داریم. روی هر پایه 2 تا پای کوتاه باید ببافم. 1 2 پس روی هر پای کوتاه من 2 تا، هر پای بلندی که اینجا هست 2 تا پای کوتاه میبافم. و آخریش خب رسیدم به پای کوتاهی که جداگانه بافته بودیم. روی اون 1 دونه فقط پای کوتاه بافته میشه. خب حالا یه حلقه روی قلاب میندازم که این انگشت ها رو از همدیگه جدا کنم. مثل این انگشت ها از همدیگه باید جدا بشه. پای بلند برجسته میبافم. خب ببینین به این شکل یه حلقه روی قلاب
3 تا پای پایین داشتیم، اولی به آخری وصل بشه با قلاب به این شکل و نخ میگیرم، بافت رو تو دستم مرتب میکنم. هم این فضا رو میپوشونه، خب همین که کامل قشنگ انگشتا رو از هم دیگه جدا میکنه. حالا این پشت رو نگاه میکنم، یه پای کوتاه برای شروع این انگشت دارم، پس یه پای کوتاه میبافم و روی تک تک این پای بلند ها 2 تا پای کوتاه میبافم. توجه کردین چی شد؟ این مقدار باف رو واسه همه انگشت ها باید تکرار کنم. یک بار دیگه هم بهتون نشون بدم و 2 تای بعدی رو ببافم و برگردم. پس روی همه پای بلند ها 2 تا پای کوتاه بافته میشه، روی پای کوتاه 1 پای کوتاه بافته میشه، فاصله بین انگشت ها هم با پای بلند برجسته بافته میشه، به شرطی که از پایه اول و سوم نخ رو بگیرین. خب به این شکل. خب این از این و اینم از این به این شکل. حالا این پای کوتاه این پشت رو دوباره میبافیم و این کار رو برای 2 تا انگشت دیگه هم باید من تکرار کنم. میبافم میارم این نقطه، بهتون انتهای کار رو هم بگم به چه شکلی باید ببافین. دونه آخر رو هم بافتم، پایش رو 2 تا پای کوتاه اینجا میبافم و 1 شلال به این نقطه که دیگه بافتم تموم میشه. 1 پای کوتاه، پای کوتاه دوم و با 1 شلال به پایه اول از این نقطه وصلش میکنم به همین شکل. خب این از این. حالا من نخ رو خیلی بلند میخوام بچینم، برای دومی این کار میکنیم ها، خیلی بلند میچینم که از سوزن ردش کنم. یعنی اگه اولیه این نقطه رو میچینیم و کورش میکنیم و تمام، اما اگر رسیدیم به دومی خواستیم چارممون رو دیگه شکل بدیم، قسمت ادامهش رو خیلی باید بلندتر بچینیم. خب اینو به سوزن میگیرم، یا میتونین حالا اصلا نچینین، سوزن نگیرین و با قلاب وصلش کنین. من با سوزن خیلی راحت ترم و با سوزن کارم رو انجام میدم. حواستون باشه نخهای اضافه همه لابلای بافتتون باشه و اینکه بافتمون از کجاست. خب از اینجا ببینین الان 2 به 2 گندمی ها رو به هم دیگه میدوزیم. حالا میتونین از لوپ های داخل کار بگیرین یا مثل من کل لوپ رو بگیرین به هم دیگه بدوزین، چون من دوست دارم این قسمت پهنای کار به این شکل باشه و به همین شکل هم میدوزم. شما حالا میتونین اینجوری بدوزین یا هر مدلی که دوست دارین، یا اصلا از این لوپ بگیرین به این لوپ بدوزین، اینم قشنگ میشه. بهتون نشون بدم، مثلا خودم هم این کار کردم. ببینیم. آره اینم قشنگ میشه.
خب ولی خب باز من ترجم همون دوتا گندمی به گندمی روبروی همه که دوست دارم اون شکلی باشه. پس اینو در بیارم به اون شکل که دوست دارم بدوزمش. خب این از این دور تا دورش رو میدوزم. تمام گندمی ها دو به دو به هم دیگه دوخته میشن. ببخشید. بعد اینکه دوختیم باید برای آویزش بند ببافیم. حالا اینو من بدوزم. بعد از اینکه دور تا دور این اپلیکر کامل دوختم، سوزن رو آروم آروم فرستادم. به این قسمت رسید و نخ از این سم دیگه اومد بیرون. خب دور تا دورش دوخته شد. اضافه نخ الان اینجاست. من این اضافه نخ رو نیاز دارم همچنان، واسه همین گفتم که خیلی قد نختون رو بلند در نظر بگیرین. خب حالا اینو باید به شکل حلقه در بیارم. از این قسمت به شکل حلقه میگیرم این شکل و شروع میکنم زنجیره بافتن. خب این کارو میکنم با قلاب نیم شماره تا 1 شماره کوچیک‌تر که زنجیره ها خیلی ریزتر بشه. به اندازه 15 تا 20 سانت زنجیره میبافم. خب زنجیره تا اندازه‌ای که دلم میخواست بافتم و الان دوباره ادامهش رو سوزن گرفتم و با چند تا کوک زدن سفتش میکنم. این کار رو انجام بدین. نخ اضافه هاش باید پنهون بشه. اینو مرتب تر کوک بگیرم که تمیز و یه دست بشه. خب اینم از این. خب اضافه نخش رو باید بچینم و دیگه تموم میشه. خب اینم از این. حلقه میره داخل کار و به کیف یا جاسویچ، با ما جاسویچی هم میتونی ازش استفاده کنی. این به کیف این قسمت میتونه آویز بشه. یه چیز خیلی کیوت و بامزه میشه. امیدوارم که از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه. لینک این کیف رو همین بالا میذارم. میتونین برین آموزشش رو از این لینک ببینین. کامنت یادتون نره، لایک یادتون نره و ویدیوی بعدی میبینمتون. تا ویدیوی بعد، خداحافظ.